سلام دوستان، اومدم با آموزش این عودسوز زیبا که به روش اسلب درست شده و خیلی کار راحتی هست درست کردنش، همراه با تزیینات کنارش که میتونیم از گربه های کوچولو یا قارچ های کوچولو یا پرنده که تو یکی دو جلسه قبل توضیحش رو دادم. حالا این سری من اول سعی میکنم که تزیینات رو اول آموزش بدم و بعد سراغ عودسوز بریم و خیلی کار راحتیه درست کردن این تزیینات. حالا به هر شکلی که خودتون دوست داشته باشین یا هر چیزی که خودتون دوست داشته باشین میتونیم برای کنار این عودسوزها استفاده کنیم. بریم برای درست کردن این تزیینات زیبا. خب برای درست کردن این تزیینات ما اول یکم از گلمون رو جدا میکنیم، دستمون رو خیس میکنیم، کمی ورز میدیم گل رو در حدی که گل کاملا نرم و قابل انعطاف باشه و بشه بهش فرمدهی لازم رو داد. قشنگ ورز میدیم کم کم. لازم نیست که همه گل رو یک جا ورز بدیم چون که ما تعداد کمی میخوایم، مقدار خیلی کمی و تعداد کمی. مثلا برای یه عودسوز به این بزرگی حداقل من حالا نمونه های زیادی رو اینجا گذاشتم که چیزایی که درست میکنیم رو بتونیم ببینیم که چه کارهایی میشه کرد، چه چیزهایی میشه درست کرد و خیلی چیزهای دیگه میشه درست کرد. ولی برای کار به این بزرگی مثلا اگه بخوایم قارچ بذاریم کنارش روی اون صفحش که همین چند تا 4-5 تا از این قارچ ها کافیه تو سایزهای مختلف. البته یا اگه بخوایم پرنده بذاریم باز هم سلیقگیه، به سلیقه خودتونه، بستگی داره که باز هم 3-4 تا از این پرنده ها تو سایزهای مختلف کافی هستش. یا گربه، اینا شکل گربه هستش به این صورت خیلی خوشگله. اینا وقتی که رنگامیزی میشه و نقاشی میشه و میره توی کوره پخت میشه خیلی جذاب و زیباست. حالا با هم ما الان تو 2 جلسه قبل من طرز آموزش این پرنده های خوشگل رو یاد داده بودم، ولی 1-2 تا از دوستان گفته بودن که کاملا متوجه نشدن مراحل درست کردنش رو و حالا خب من توی فرم های مختلف نشون میدم. مثلا این پرنده ای هست که سرش رو چرخونده به یه سمتی، یا اینکه پرنده ای که داره رو به رو نگاه میکنه به همین زیبایی. خب یکم از گلمون رو جدا میکنیم و مشغول میشیم. قسمتی از گل رو ورز میدیم و همینقدر نرم و آهسته یه قسمت ازش رو جدا میکنیم. میخوایم یه پرنده بسازیم خیلی کوچیک، مقدار خیلی کمی گل جدا میکنیم. با دستمون بهش فرم میدیم یه همچین حالتی که این میشه دم پرنده و این سر پرنده. دمش رو میدیم بالاتر به این صورت و سعی میکنیم که به سرش فرم بدیم. به این حالت. حالا میریم برای
این دم پرنده است و این سر پرنده. میریم برای حالت دادن به نوکش. نوکش رو به این صورت جدا میکنیم. من چون الان سعی دارم که فیلمم کوتاه باشه و خیلی طول نکشه، خیلی روی جزئیات دقت نمی کنم، اما تا جایی که بشه سعی می کنم که بهش فرم دلخواه رو بدم. به این صورت. باز دوباره از آب کمک می گیرم و فرم رو می سازم. سعی می کنم زیر شکمش رو برای اینکه بخوام قرار بدم روی سطح صاف، زیر شکمش رو صاف کنم. کنم دومش خیلی بلند بود که تیکش کندم. خب دومش رو اینطوری تخت میکنم و تقریبا آماده هست. خب اولین پرنده‌ای که درست کردیم به این صورت هست، به همین زیبایی و شکلی. میبینید که چقدر خوشگل شد، به همین راحتی. خب میریم برای درست کردن کار بعدی. گل رو یه مقدار ورز میدیم. ببینید خیلی راحت همینطوری با دستتون انگار که دارین با یه خمیر بازی میکنید. یه مقدار کم جدا میکنیم. دوباره یه پرنده کوچیک‌تر درست میکنیم که کنار این پرنده‌مون قرار بدیم. ببینید همینطوری خودش فرم میگیره به همین راحتی. این دومشه و سرش هم اینجاست. اول دومش رو فرم میدم، حالا نوبت به سرش رسید. حالا میخوام یه طوری اینو درست کنم که انگار پرنده سرش رو چرخونده به این سمت. ببینید نوک پرنده رو از این ور میگیرم. نوک پرنده رو از این ور درست میکنم، یعنی کامل مستقیم نیست. با آب صاف میکنم. ببینید بله به این صورت. بچه‌ها بهتون بگم وقتی که خیلی آب بزنید اینطوری مثل من، چون که خیلی عجله داشتم سعی کردم زودتر برای اینکه ویدیو کوتاه بشه طولانی نشه سعی کردم که خیلی
آب زیاد زدم فکر میکنم، یه مقدار به دستم داره میچسبه. وسط کار این خوشگلا اومدن. خب به این صورت پرنده دوم هم به این صورت درست شد. به همین زیبایی. دوستای خوبم، این هم از پرنده دوم به این صورت درست شد. میریم سراغ درست کردن این قارچ‌های این مدلی که چقدر من خودم دوستشون دارم، خیلی خوشگلم. این مدل قارچ‌ها واقعا وقتی که رنگ‌آمیزی میشه و میره تو کوره بی نهایت زیبا میشه. مقداری از خمیرمون رو جدا میکنیم، لول میکنیم همینطوری با دست روی سطحی که داریم، روی میز کارمون، روی هر صفحه‌ای که دارین روش کارتون رو انجام میدین. و به این صورت خیلی شما هر مدلی اینو درست کنید اصلا مسئله نیست. فقط یه نکته رو خدمتتون بگم دوستای عزیز، این که حتما چیزهایی که درست میکنیم، ظروف و یا اشکال هندسی مختلفی که ما داریم درست میکنیم، کارهای هنری که انجام میدیم، حتما باید بعد از ساختن روی یک ظرف پلاستیکی قرار بگیره یا روی یک سطح پلاستیکی قرار بگیره. پلاستیک منظورم سفره یک بار مصرف یا پلاستیک های معمولی که برای خرید انجام میدیم. میتونیم که پلاستیک رو قیچی کنیم، صاف کنیم، به اندازه سطح کارمون روی صفحه کاشی یا صفحه MDFی که داریم قرار بدیم و کارهامون رو روی پلاستیک قرار بدیم. چون که زمانی که کار خشک میشه به راحتی از پلاستیک جدا میشه، ولی ما اگه کار رو مستقیم روی صفحه‌های کاشی، PVC یا MDF بذاریم، هنگامی که میخوایم کار رو برداریم و بذاریم توی کوره و کار خشک شده، کار ممکنه ترک برداره، به سختی جدا بشه و چسبیده باشه به صفحه و کارمون آسیب میبینه. بنابراین ما همیشه یه صفحه پلاستیکی رو آماده میکنیم، یه تیکه پلاستیک رو برش میدیم، میذاریم روی سطح و کارهامون رو روی اون قرار میدیم و در آخر کارهامون رو دوباره با پلاستیک میپوشونیم تا به مرور در طی چند روز رطوبت کارها گرفته بشه، کارها به مرور خشک بشه و ترک نخوره. من در انتهای این ویدیو حتما طرز خشک شدن و نگهداری از کارهایی که انجام دادیم رو خدمتتون عرض میکنم. کار باید کاملا پلاستیک پیچی بشه و طوری که هیچ هوایی بهش نرسه تا چند روز. بعد از چند روز یه نگاه به کار میکنیم، کار یه ذره فرم خودش رو گرفته باشه. زمانی که فرم خودش رو گرفته باشه به اصطلاح به این حالت میگن حالت چرمینه، یعنی کار دیگه فرم پذیر نیست و مشکلی نداره.
یه ذره لایه پلاستیک رو باز میذاریم خیلی کم که هوا در گردش باشه و کار زودتر خشک بشه. حالا در ادامه حتما بهتون نشون میدم. برای درست کردن این قارچای جذاب گفتیم یه مقدار از گلمون رو اینطوری روی سطح صاف لوله میکنیم به صورت استوانه‌ای. تهش رو صاف میکنیم به همین راحتی، خیلی کار راحتی نداریم. به سرش دیگه خیلی کار خاصی نداریم. باز دوباره یه مقدار از گل رو یه کوچولو دیگه ورز میدیم. حالا با دست سعی میکنیم که گل رو صاف میکنیم. اول شکل یک گلوله در میاریم، با انگشت وسط کار رو صاف میکنیم، سعی میکنیم داخل کار رو گود کنیم. سطح کار رو صاف میکنیم تا جایی که بتونیم و کار رو به همین راحتی ببینیم که اندازه میشه برای این کار. یه قارچ خیلی خوشگل به ما میده. برای اتصال دادن کلاهک قارچ و تنه قارچ حتما باید از ابزار خراش و یه مقدار چسب گل استفاده کنیم که این دوتا رو به هم وصل کنیم. الان من در ادامه این کار رو نشون میدم. ببینید به همین راحتی خوشگل. قارچ طبیعی بچه ها، قارچای طبیعی و کوهستانی و جنگلی تو طبیعت همینطوری دفرمه هستن و لازم نیست قارچای طبیعی دوستان که تو طبیعت میبینید، نمیدونم دیدین یا نه، ولی به همین شکل دفرمه میشن چون قارچ زیر بوته های گیاهان در میاد، زیر بوته های گیاه های دیگه در میاد و همینطوری بارون که میباره ببینید دوستان، من یه بار دیگه درست میکنم، تنه قارچ رو درست میکنم. همین راحتی لول میدیم، با دست لوله میکنیم و ته قارچ رو یه سطح صاف. حتما شما روی پلاستیک کارهاتون رو بذارین. اینا رو یکم میذاریم کنار تا تنه ها یکم، اگه گلمون نرم بود مثل گل من که الان خیلی ورز دادم و نرم شده، یه مقدار خودش رو بگیره. و بعد شروع میکنم به درست کردن کلاهک قارچ ها به این صورت. الماس دوستان توجه کنید که توی طبیعت هم قارچ ها دفرمه هستن چون زیر بوته ها، لای بوته ها و زیر درخت ها رشد میکنن. به همین خاطر خیلی سطح صاف و صیقلی و قرینه‌ای ندارن. ما به هر صورت کلاهک قارچ رو درست کنیم همینطوری زیباست. ببینید وقتی میاد روی قارچ قرار میگیره، روی تنه قرار میگیره، خیلی زیبا میشه. حالا ما کلاهک قارچ ها رو هم درست میکنیم، میذاریم کنار، مقداری فرم خودش رو بگیره. یه مقدار که
فرم خودش رو گرفت. به این صورت. حالا اگه بخوایم فرم قارچمون به این صورت باشه، کلاهک قارچ به این صورت باشه، از داخل فشار میاریم، لبه ها رو جمع میکنیم و به این صورت بالای قارچ رو به این حالت میکنیم. ساختن این مدل تزیینات هر چی که دفرمه تر و طبیعی تر باشه و قرینه سازی نشه زیباتر میشه. فقط جاهایی که اینطوری چروک میفته رو سعی کنین که با دست خیس یه مقدار صافش کنید. وگرنه دوستان توی طبیعت بازم میگم قارچ ها همینطوری دفرمه هستن. ببینید به این صورت میشه. البته که این اتصال موقت. الان ما باز کلاهک ها رو دوباره میسازیم، کنار میذاریم، یکم فرم خودش رو بگیره در حد اینکه بشه این دوتا رو به هم متصل کرد. ببینید سعی میکنیم یه سطح صاف ایجاد کنیم، با کمک شست داخلش رو گود میکنیم. ببینید انگشتم. برای درست کردن این کارهای اینطوری از انگشتای دست میتونیم بهترین کمک رو بگیریم. خب یه کلاهک دیگه برای یه قارچ دیگه درست میکنیم و همین راحتی هر طوری که فرم بدین اصلا مسئله نیست. زیر کار هم خیلی مسئله نیستش که چه شکلی باشه، چون اصلا کار دیده نمیشه. کار رو زمانی که به هم متصل میکنیم اصلا زیر کار دیده نمیشه. به این صورت یه میذاریم کنار، یه مقدار که خوش شد اینا رو متصل کنیم. الان این تنه فرم خودش رو گرفته، سفت شده و ما میتونیم که اینو به هم متصل کنیم. دوستان این چسب گل هستش. یکم از همین گلی که داریم باهاش کار میکنیم و چند قطره آب با هم مخلوط میکنیم با ابزار خراش. اینا رو با هم همینطوری هم میزنیم تا یه مواد خامه‌ای شکل به این صورت درست میشه. به این مواد میگن چسب گل. نه آبکی نه سفت، یه چیزی مثل خامه. برای اتصال دادن دوتا چیزی که میخوایم به هم متصل کنیم از ابزار خراش استفاده میکنیم و چسب گل. یه مقدار از چسب گل میزنیم، خراش دادیم اول، یه مقدار از چسب گل، همینقدر کافی. و کلاهک قارچمون رو هم باز خراش میدیم به این صورت. یکم چسب گل میزنیم و این دوتا رو به هم متصل میکنیم. به همین راحتی.
به همین راحتی بقیه رو هم سعی میکنیم که به هم متصل کنیم به همین طریق. این کارها رو هم دوباره به همین طریق به هم متصل میکنیم، چسب گل میزنیم. این کلاهک قارچ رو برمیداریم، یکم خراش میدیم قشنگ، یکم چسب گل میزنیم و در انتها این دوتا رو به هم متصل میکنیم. این یکی رو هم به همین صورت. خراش میدیم چسب گل میزنیم و به هم متصل میکنیم. به همین راحتی. چقدر زیبا. دوستای عزیزم، امیدوارم که آموزش امروز رو دوست داشته باشین. ما رو سابسکرایب کنین، ویدیوهای ما رو لایک کنین و در مسیر رشدمون به ما کمک کنین. سپاس از همراهی شما.